فضای پلاستیکی و سرد مثل خوره بر جانم افتاده است. گیاهی در تنم، دستهای کور به جستجوی دریچه‌ای. من بیش از اندازه نگران تو هستم. روزها و عددها را مثل قرصی میبلعم. دقت میکنم تا نلغزم. هوای دلتنگی را با وسواس جا به جا میکنم. حواست پرت نشود. این اتفاقها دیواری است و من از فرو ریختن این همه دیوار میترسم و تو مثل خوابی سفید، وحشتناک، مهربان. پاهایم میلرزند. میترسم از دور شدن و نزدیک شدن. فاصله ها، حباب های سرگردان. نگاهم میکند، میپرسد اوضاع خوب است؟ معصومانه جواب میدهم اوضاع خوب است و این گزنه آزار دهنده در تنم قلبم را به درد می آورد. صدای زنگ تلفن، کاش هیچ کس نمیرد. و باز صدای مردن. آن مرد تقصیری نداشت، تنها در حاشیه‌ای از جهان داشت قدم میزد. و باز صدای مردن و خوشبخت‌های حسود، زنهای رنگ پریده، چترهای قرمز و آنقدر خندیدند تا بتوانند گریه کنند. مستقیم به من نگاه کن. حالم بد است، برهنه در باد. پلها، کلمات، دیوار، فرو ریختن. شاخه های گل سرخ پیدایشان نمی کنم.